همه روضه های کربلا روضه های ابوالفضله. یه راه روضه خوندن بهت نشون بدم، بری کنار ضریح ابوالفضل عباس، باور کن روضه بخونی صدای ناله عباس آسمان رو برداره. اینقدر این مناجاتو کردن نتیجه گرفتن. من خیلی ساده هم بگو عباس منو درست کن، آبروم میره ها. آخه ابوالفضل خیلی به آبرو حساس، خیلی حساسه به آبرو، خیلی آغاز، خیلی مرده، خیلی حاجت هم که میدونی چجوری باید از ابوالفضل بگیری. میگه رفته بودم کنار ضریح، دیدم عراقیه سر بچه‌شو چسبونده به ضریح، یک حرفایی میزنه با ضریح و بعد سر بچه‌شو برمی‌داره بهش چیزی میگه، بعد دوباره سر بچه رو میذاره یه حرفایی میزنه. گفتم این چی میگه؟ نه گریه بکنه نه چیزی، همینجوری محکم لوتی. گفتم این چی میگه؟ یه نفر رو آوردم گفتم این چی میگه؟ گفت بذار گوش بدم. بعد زد زیر گریه. گفت این سردرد داره بچهش، دکترها جوابش کردن. آده میگه اول پس سر بچه‌مو خوب کن. بعد بچهش میگه خوب شد، میگه نه، میگه صبر کن الان خوب میکنه. اول پس سرشو خوب کن، میخوام برم کار دارم. اینا اینجوری هن. بگو آقا قول دادم آدم شم آبروم نره ها. من خیلی ساده هم بگو منو درست کن آبروم میره ها.